سلام من اومدم با یه ولاگ جدید. من تنها نیستم، با ایپک اومدیم. از وقتی که عقیم کردیم ایپکو یه تایمی عادت داشت روی مثلا همش تو بغل ما باشه دیگه 24 ساعت. بعد من برای اینکه بتونم به کارام برسم یه دونه از این شالا گذاشته بودم و یه روزایی باهاش میرفتم کارامو اینجوری میکردم، چون مثلا میدیدی یهویی دوست داره مثلا 7-8 ساعت تو بغلت باشه و خب نمیشد دیگه، کار و زندگی داشتیم. بعد عادت کرد و همینجوری یهو خوشش اومد و حالا الان خوب شده، هیچ دیگه مشکلی نیست. اما یه روزای اینجوری میشه دیگه، میاد میگه که منو بذار تو باغچه. خلاصه الان اینجوری قرار بلاک بگیریم. جونم بو کرم پودر مامی بکن. الان من اومدم اینجا آماده شم، یه کوچولو کرم پود بزنم و همینجوری هم ولاگو شروع کنم و جونم مامی. این تپ تپ که میزنم براش او من بازی دارم نمیکنم با تو، که من که بازی نمیکنیم. تمام شد، تپ تپم تمام شد، بسه دیگه نمیزنم. چشم. بعد اینا اینجوری اینجوری جونم. امروز خب بیا بذارمت پایین. اوه پرید خودش. خب برو دیگه، تو برو، منم ولاگمو بگیرم. برو کن. من اومدم رفتم یه دونه از اینا زدم که بیام با میکروفون صحبت کنم. این میکروفون رو خیلی وقتی گرفتم و بعد همش اینجوری هم که بذار توی موقعیت خوب ازش استفاده کن، بذار اصلا یه ویدیو آنباکسینگ ازش بگیر و اینا. اینجوری شد که اصلا من استفادهش نکردم دیگه. گفتم ول کن، بردار بزن ببینم صدا توی این ویدیو بهتر میشه یا نه. آره شما هم اگه که نظری داشتین راجع به صدا بهم بگین، ببینم بقیه ویدیو استفاده کنم یا نه. اینو بعداً شاید توضیح دادم که چیه. ببین راجع به تراپی حرف زدن خیلی سخته. حالا منم نمیخوام وارد قسمت خصوصیش بشم چون خب خصوصیه، ولی یه موضوع مهم بود گفتم حالا بیام با شما در میون بذارم. موضوع اینه که بعضی وقتا آدما فکر میکنن تغییر چیز بدیه و نمیدونم تا حالا مثلا کسی بهتون گفته فلانی تغییر کردی یعنی اون ورژن قبلیت بهتر بود، یعنی کاشکی اون بشی، کاشکی همون قدیمیه باشی. یا مثلا میگن فلانی تغییر کرده، به خوبی نمیگن اینو، چون که فکر میکنن که تغییر کردن یعنی این که تو ورژن آ تبدیل بشه به ورژن بی و چیزایی که تو آ داشتی، مزایایی که تو این ورژن آ داشتی رو از دست بدی. فکر میکنن اگه تو بی بشی دیگه این ابزارایی، اون نقاط مثبتی که تو آ داشتی رو دیگه نداری، در حالی که همچین چیزی نیست. ما وقتی تغییر میکنیم این ورژن آمون تبدیل میشه به ورژن بی، اینجوریه که دو ورژنه میشیم، هم آ رو داریم هم بی رو داریم. با این نسخه جدیدی که هستیم که کمی انگار رشد کرده، فضای کامل تری رو داره، بزرگتر شده، با این نسخه جدیدمون تصمیم میگیریم که آیا ما از نسخه جدیدمون استفاده کنیم یا از نسخه قدیممون استفاده کنیم. میخوام بگم که این رشده، این تغییره، این ورژن بی به دست آوردنه، این باعث نمیشه که ما آمون از دست بدیم. شبیه مهاجرت کردنه. اینکه یه نفر مثلا از شهرش، از کشورش مهاجرت میکنه میره یه کشور دیگه، به این دلیل نیستش که بگیم که اون قبلیه رو از دست داده. نه، اون قبلیه هم داره. این یه شهر داشته، حالا 2 تا شهر داره. یه کشور داشته، حالا 2 تا کشور داره. توی یه زبان صحبت میکرده، حالا 2 تا زبان داره. یعنی شما نگاه کنی کلاً برد ماجرا، تو آپشنات بیشتر شده. تو به جای یه مدل تجربه یه تنوعی دادی، یه مدل دیگه هم تجربه رو اضافه کردی به حال زیست خودت. آره اومدم همینو بگم. اومدم بگم که انقدر راجع به تغییر گارد نگیرین. تغییر الزاماً به معنی از دست دادن ورژن قبلی نیست. تغییر خیلی وقتا، بیشتر وقتا، یعنی که آپشنامون بیشتر میشه. یعنی که ما
دستمون بازتر میشه که تصمیمای بهتری بگیریم، بیشتری بگیریم، رشد میکنیم. منم اینا رو تو آگاه هم میدونم، ولی اینکه خب تو ناخودآگاه چی کار میکنیم اون مسئله پیچیده تریه و مثلا اینجوری به همین راحتی ها نیست. ولی مرحله اصلیش اینه که ما بهش آگاه بشیم دیگه. آگاه بشیم که تغییر کردن به معنی محدود شدن نیست. به معنی اینه که ابزارمون بیشتر بشه و ما بیشتر بتونیم تصمیم بگیریم. امیدوارم که خوب توضیح داده باشم. نمیدونم فهمیدین یا نه. بگین بهم اگه نفهمیدین دوباره توضیح بدم. تغییر کردن اینجوریه که آپشن‌های شما رو زیاد میکنه. من به شخصه عاشق اینم که آپشن زیاد داشته باشم و بتونم تصمیمای متفاوت بگیرم. محدودیت رو خب دوست ندارم فقط توی یه فضایی بخوام مثلا اینجوری بسته شده و اینا ایزوله شده تصمیم گیری کنم. ترجیح میدم که آپشنام بیشتر باشه و برم حالا کشف کنم دیگه. یه جای پشیمون میشی برمیگردی، یه جای خوشت میاد میری بیشتر کند و کاف میکنی. خیلی جاها این تغییره باعث رشدمون میشه، بهمون کمک میکنه که یه ورژن درست و حسابی تری از خودمون رو بشناسیم. بهمون کمک میکنه که بریم کشف کنیم خودمونو. گفتم تا نرفتم چند وقت پیش با دخترمون صحبت میکردیم، بعد هی پشت تماس تلفنی و اینا داشتمش گفتم اینو مثلا آنباکس میکردم، بهش نشون میدادم چیزا رو اینا. بعد گفتش که بنفشه این آنباکسینگاتو بیار داخل ویدیوات. گفتم آخه کی آنباکسینگ میبینه و اینا؟ گفت من میبینم و خیلی دوست دارم و اینا. گفتم اوکی، اگه واقعا فکر میکنی چیز بامزه و جذابیه یه وقتایی میارم. الان براتون آنباکسینگ کنم. آره رفته بودم فلورمار یه چیزی بخرم، خط چشم بخرم. حالا خط چشمو نداشت، بعد خانمه بهم گفتش که اینا دونه 250 تا 220 تا همچین چیز. گفت دونه 60 تا میتونم بهت بدم. بهم تخفیف داد. شماره تلفنمو زد و گفتش که توی شماره تماست ثبت شده که شما تخفیف داری، جایزه داری. 60 لیر دونه. یکی دیگه این که چند روز پیشا ریمل گرفته بودم. این ریمل سفورا رو گرفتم و اینو سامی معرفی کرده بود. سامی یه میکاپ آرتیسته تو استانبول، ایرانیه، خیلی هم کارش خفنه و منم ریملم تموم شده بود. گفتش که برین از این سفورا بگیرین، هم قیمتش به نسبت ریملای حالا برند و اینا ارزونه، همین که خیلی خوبه و اینا. اینو رفتم گرفتم، بعد من خونه بازش کردم، تیق شکسته. دیگه منم نگرش داشتم، بردم سفورا گفتم بیان ریمل شکستتون تحویل بگیرین، یه ریمل نو به من بدین. بعد اونا هم تحویل گرفتن، یه ریمل نو بهم دادن. این الان ریمل نو، من الان آنباکسش کردم. سالم باش لطفا، سالم باش. سالمه. برم ریمل بزنم. ببینینم گرفتم CP کرم پودر سفورا، این مدلشه. ببین من الان دارمش رو پوستم، خیلی طبیعی، خیلی سبک، اصلا انگار نه انگار که زدی چیزی کرم پودر زدی. از سفورا چند تا چیز محدود میگیرم که خیلی راضیم، از خود منظورم برند سفورا. یکیش کرم پودرشه، ریملش هم که خوب بود الان گرفتم. یه دو سه تا چیز ریز دیگه هم میگیرم، اونا خیلی خوبن. نیازی نیست از اون برندهای لاکچری تر همه چی رو گرفت. یه سری چیزا رو میشه از خود سفورا گرفت. سفورا مثلا یکم اقتصادی تره، میشه از کیکو گرفت. اینا یکم اقتصادی ترن و همونه، یعنی واقعا همونه و کارو را میندازه. اینم از معرفی محصولات ما. الان رفتم این خط لب جدید رو زدم، خوشگله. آره دوستش دارم. وقت دارم بریم اینو برای بهتون نشون بدم، بگم که این چیه، که اگه دوست داشتین بریم بگیرین. من اومدم که هالیلند لارک M2 رو آنباکس کنم. این یه دونه میکروفونه که هالیلند جدید زده بیرون. چیکار کنم؟ 2 ساعت اومدم اینجا بشینم ویدیو بگیرم، همش میاد پشتشو میکنه به دوربین میشینه. حداقل رو کن به دوربین، قشنگیات معلوم شه. عشقم ما همینجوری آنباکسمون رو میکنیم به خاطر اینکه
نه دلم میاد اینو بذارم پایین، بچه تصمیم گرفته که الان رو میز بشینه و نه دیگه فرصت دیگه میاد. حالا من اینجوری برگم گذاشتم، یه 4 تا از این چیزا رو تیتراشو نوشتم که یادم نره. یکم ویدیو آنباکسینگ رو سعی کنم کامل بگم. صدای بچه همسایه اون بالا خیلی شفاف داره میاد چون شما میکروفون دارین و امیدوارم که این میکروفون اون نویزه عزیزم، اون همسایه بالای نویزه، اونو کنسل کن اگه میتونی. حالا بریم ما آنباکسینگمون رو کنیم. درشو باز میکنیم، بعد از وی بالا هم بهتون نشون میدم. البته من اینو قبلا باز کردم برای خودم، ولی الان مرتب گذاشتم که با شما هم یه بار باز کنم. اینا رو قبلا من کردم، واسه همین الان ذوقم مثل دفعه اول نیست، ولی این پلاستیک در آوردن خیلی بامزه است، خیلی خوش میگذره. این میکروفون وایرلس هالیلند لارک M2 این مدل کمبو هستش. مدل کمبو شما همزمان هم میتونی به این تهیش هم میتونی به اندروید وصل بشی، هم میتونی به آیفون وصل بشی و یعنی گیرنده آیفون و اندروید و هر دور داره، نیاز به کابل نداره و این میکروفون ها خودشون کانکت میشن و اصلا نیازی نیست که شما هیچ کاری کنی. اینو میزنی ته موبایلت. الان من مدل آیفونش رو زدم ته موبایلم که دارم فیلم میگیرم و این کوب و این گردالوش هم اینجاه که داره صدای منو ضبط میکنه. اینم مدل مال اندرویده و مثلا اینو یکی دیگه میتونه استفاده کنه که گوشی اندروید داره. بعد یه دونه اینجوری باکس خیلی خوشگل داره، خیلی خوشگله این واقعا، که باز میشه. داخلش این گردالویا هستن. آره این گردالویا که من الان اینجا هم دارم یه دکمه داره صدا میده، بعد یه مگنت آهنربایی داره برای اینکه یکیشو اینور لباس بزنی یکیشو اونور لباس بزنی، اینجوری تیک میچسبن به هم دیگه. حالا من اینو میذارم. اینم ببین اینجوریه که یه دونه از اینا داره برای آیفون، یه دونه از اینا داره تو میتونی که مثلا اینو همزمان برای آیفون دوتاشو استفاده کنی، میتونی نه یکیشو مثلا وحید برداره این اندرویدیه رو کلا اون ببره دیگه. ما دوتا جدا جدا میتونیم استفاده کنیم. فقط البته هنوز تست نکردم ولی ریسیوره مهمه دیگه. آره مهمه، این ریسیور هم باید باشه در جایی که میخوای صدا رو ضبط کنی. خب داخل همین شارژ میشن، یعنی شما اینو همینجوری میذاری این خودش شارژ میشه، رنگش قرمز میشه. این یکی هم جای خالیه، اینه که اینجا هست. اینم یه دونه رسیوره که این پشتش از اینا داره که به یقه میچسبه. حالا اینجاش از نزدیک بعد نشونتون میدم، به یقه میچسبه این رسیوره. بعد یه دکمه آن و آف داره، صدا رو کم و زیاد میکنه. بذار بیارم بیرون نشون ندادم. آره اینجوری. و اینم آن آفش، این رسیورشه و که حالا اینجا که میذاریم شارژ میشه. بعد این پکیجه، این رسیور ما به دوربین هم میتونیم وصل بکنیم، یعنی این الان پکیجش اینجوریه: موبایل اندروید، موبایل آیفون و دوربین حرفه‌ای. بعد اینو میبندی. کجا رفتش؟ اینجا یه دونه USB داره که اینو میتونی شارژ کنی. کلا 40 ساعت شارژ رو نگه میداره و اصلا 40 ساعت خیلیه. یعنی دیگه من مگه میخوام چی ضبط کنم 40 ساعت؟ 40 ساعت اینجوری شارژ رو نگه میداره. بریم داخلش ببینیم بقیه. این بقیه‌اشو ولی واقعا باز نکردم، وقت نشد یه جورایی. وای از اینا داره. این خیلی من عاشقش شدم، اصلا بدون این نمیشه. این وسایلای مثلا کوچولو موچولویی که میگیری مثلا میکروفون، مثلا گمبل اوزمو، اینا خیلی به کیف احتیاج دارن. قدیم مامان کیفا رو مثلا اگه از اینا میگرفتیم معمولا حالا یا میدوختیم اینا، ولی مارکای خفن‌تر خب خودشون دارن دیگه. اینو داریم. یک گردنبند داریم که منم اینو قبلا باز کردم که نگاش بکنم. اینجوری کوچیک بزرگ میشه، اینجوری میندازی گردنت. بعد بذار با این نشون بدم. بعد اینو باز میکنی، یکی اینور، ببخشید یکی اینور یکی اینور، اینجوری میچسبه. بعد اینو میتونی بکنی داخل گردنت، بندازی زیر لباس که حالا اگه دوست داری میکروفونت معلوم نشه. و اینجا یه عالمه از اینا داریم
که واقعا هنوز خیلیاشو باز نکردم. این برای شارژ کردن هست و اینو باهاش شارژ میکنی. بذار ببینم این چی بود. این یه کابل داره که همینه اینه. آره این کابل رو ما میتونیم به لپتاپ وصل کنیم، یعنی همزمان اگه مثلا موبایلت کنارت نباشه، نخوای با موبایل وصل بشی به میکروفون، میتونی با لپتاپ وصل بشی و بعد با لپتاپ صداتو ضبط کنی. ببین الان یادم نمیاد ما چی بود. بذار نگاه کنم. اوکی اینم میزنی به این. آها اینو میزنی به این، به دوربین نصب میشی. اینم گفتم بهتون اینجوری به دوربین هم میتونی نصب بشی با این رسیوره. و حالا من چون مثلا دوربین ندارم و اینا ذهنم پیش اون نبود. اینم یه گردنبند دیگه برای نفر دوم که اگه میخواد اینو بندازه تو گردنش. همینه در حقیقت، همین اینه. دوتا داره ازش دیگه، همه چی دوتاییه. خب ما بریم اینا رو باز کنیم چون که اینا اصلا باز نشدن. و ای پک ما خیلی خوشگله. ببین از اینا داره. بگو اسمشو. اینجوریه میزنی اینجا، بعد این بهش میچسبه. مگنت. آره مگنت. آره. و اوه این خیلی با دقت قیچی بشه. قیچیش نمی کنم چون این اگه قیچی بشه فکر کنم خرابکاری بشه خیلی زیاد. ای بابا ای بابا. حداقل رو تو کن به دوربین مادر. عشقم زشته. آیه پیا مهمون داریم زشته. واو من اینو چطور بده من. نه چطور من اینو باز نکرده بودم. بذار من اینا رو بردارم. این الان میخورتمون. الان سیما رو میخوره متاسفانه. وایسا ایپک. اینو میذاریم سر جاش. اینوری دوستم. اینوری. اوکی. آره اینا رو میتونی بو کنی باشه. وای خیلی خفنه. نه مامی نه اصلا نمیتونی به اینا دست بزنی. اینه وضعیت آنباکسینگ ما. اینه این مثل تو نرمه، مثل تو خیلی نرمه. نه نمیتونم بدم بازی کنی. این وسایل منی، شما نمیتونی دست بزنی. پک برو با اسباب بازی خودت بازی کن. وای خیلی بامزه است. وای خیلی خوبه این. خب ببین گفتم که نویز کنسلینگ هم داره. داخل بیرونم که میخوایم بریم و بیایم سریع بگم دیگه. چیز میشه صدای باد و ماشین و موتور و اینا که میرن و میگیره. امیدوارم این صدای همسایه بالا رو بگیره. یعنی اگه بگیره چون بچهش داره ار میکنه، اگه صدای اونو بگیره دیگه عالی میشه. اینم خیلی خوشگل میزنه روی این. بیرون که میری اینجوری دیزاینش میکنی میره داخل این. خب بعد وصلش میکنی حالا به یه جایی که میخوای که باد که میاد این بادگیرشه در حقیقت. اون جلوی بادو میگیره که مثلا خوشگل. آره اینم دقیقا همینه. دومیشه. دوتا داره ها. اینم دوتاه. اینم از این. بذار ببینم دیگه چیزی اینجا نوشتم. گفتم که 40 ساعت باتری و شارژ نگه میداره. من اصلا از موقعی که خریدم اصلا شارژش هم نکردم هنوز. آها ببین مهمترین چیز این از 300 متر میتونه چیز کنه. از 300 متری میتونه ویدیو شما رو بگیره. مثلا دوربین اینجا، خودت با میکروفون 300 متر اون طرف داری، رفتی تو پارک اصلا داری قدم میزنی، 300 متر اون طرف صدا میاد. فقط بهتره که مثلا روبروی هم باشین دیگه که اینا مثلا چیزی بینشون نباشه. مهمترین مسئلهش اینه برای کسایی که میخوان بیرون ولاگ بگیرن، ویدیو بگیرن و اینا. بذار من نگاهی به جزوه‌هام بکنم. یه چیزی هم اینجا بودا من یعنی قبلا دیده بودم و الان نمیبینمش. بذار ببینم. ها بذار برم بیارمش. گذاشتم شلای کتاب. اینم از استیکرهایی که شما میتونین بچسبونین روی برند هالیلند اگه دوست ندارین به هر دلیلی که موقع ویدیو گرفتن برند هالیلند مشخص بشه. اینا رو میتونین بچسبونین روی مارکش. این کل پک هستش که من اینجا حالا گذاشتم به جز یه دونه از میکروفونا که همین الان دارم ازش استفاده میکنم برای گرفتن این ویدیو. من دلم میخواست که
اینو از نمایندگی اصلی بگیرم، ولی هوللند توی استانبول نمایندگی مستقیم نداشت. فقط چند تا مغازه رو خودش توی وبسایتش معرفی کرده بود رسما و گفته بود که شما میتونید برید از اونا تهیه کنید که دیگه حالا گارانتی و همه اینا رو اون داره و تضمین میکنه و اصل هست. دیگه من از اونجا گرفتم. لینک خرید اینم براتون میذارم، اگه یه موقع خواستین سعی کنید از نمایندگی اصلی بگیرید.